با لا اله الا الله نفس بکش و خودت را با استغفرالله سرزنش کن. به هنگام درد و سختی بگو یا الله لک الحمد و به هنگام شور و هیجان بگو سبحان الله. به هنگام شادی بر پیامبر صلی الله علیه و سلم سلام و درود بفرست و به هنگام غم و اندوه بگو انا لله و انا الیه راجعون و زهر چشمت را با گفتن ماشاءالله لا قوت الا بالله بشکن و با بسم الله شروع کن و با الحمدلله به پایان برسان. از خداوند می‌خواهم که از من و شما راضی و خوشنود باشد، زیرا که بالاتر از رضایت خداوند چیزی جز بهشت نیست.